سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ چه خبرها؟ شبتون بخیر. امیدوارم که روز خوبی پشت سر گذاشته باشید. امروز میخوام چیزای مهمی رو بهتون بگم. شما که کار طراحی شروع کردید، دارید یاد میگیرید، کار میکنید، شما که هنرجو هستید، شما که خودآموز هستید، میخوام 13 تا نکته طلایی و خیلی خیلی مهم در مورد انجام طراحی رو بهتون بگم. شاید خیلی از این نکات توی تکنیک های دیگم کاربرد داشته باشه، ولی فعلا من منظورم در مورد طراحی کردنه و مشابه این ویدیو رو هم برای سیاه قلم انشالله تو جلسه بعدی، یعنی فردا شب، درست میکنم براتون نکات خیلی طلایی در مورد این که مثلا سیاه قلم خیلی خوبی داشته باشه. اما امروز میخوایم صحبت بکنیم در مورد نکاتی که خیلی مهمن و باعث میشن که طراحی شما از این رو به اون رو بشه و یه تغییر اساسی توی کاراتون ببینید. نکته اول خیلی مهمه بچه ها، خیلی مهمه. مطمئنم با اینکه الان انقدر تکرارش میکنم باز هم خیلیاتون انجام نمیدید. دیدم اینو که انجام نمیدید. بچه ها، شما وسایل کارتون باید آماده به کار باشه. وقتی که میخواید شروع بکنید به کار کردن، وسایلتون باید آماده به کار باشه. مثلا چی؟ مدادتون تیز باشه، همون جوری که یاد گرفتید خودتون اگر خودآموز هستید و همون جوری که استادتون بهتون یاد داده. وقتی که میرید سر کلاس یا داری کارتون شروع کنید، وسایلتون باید آماده باشه، پاکارتون باید تمیز باشه، مدادتون باید تراش شده و تمیز باشه، کاغذاتون باید مرتب باشه. آماده بودن وسایل خیلی مهمه بچه ها. همین که کارتون قشنگتر میشه و هم انگیزه کار کردن به شما میده. پس همیشه اول وقت بذارید مداداتون رو تیز کنید. حالا هر چیزی که میخواد باشه، هر مدادی، حالا اگه با زغال کار میکنید، با کنته کار میکنید، تمیز باشه همه چی. بچه ها خیلی وقت شما میبینم که بلدید، اون استعداده رو دارید، کاملا مشخصه، یه چیزی مانع شده که شما درست کارتون رو انجام بدید و کارتون قشنگ بشه و اون مدل غلط تو دست گرفتن ابزار کارتونه، مدل اشتباه تو دست گرفتن مداد یا زغال یا هر چیز دیگه. پس این رو هم یاد بگیرید و اصلاحش بکنید. توی ویدیوهای 1400 آموزش دادم، من میتونید برید ببینید. باز هم آموزش میدم و توضیح میدم بهتون. در مورد گزینه اولی که گفتم مدادتون رو تیز کنید، هم یه ویدیو در مورد اصولی تیز کردن مداد برای طراحی درست کردم، لینکش رو بالا میذارم، میتونید برید ببینید. ویدیو کوتاهی هم هستش. بچه‌ها مورد بعدی اینه که شما باز هم خیلی استعداد دارید، کارتون هم خوبه، ولی بستر کارتون جاش درست نیست. یعنی شما توی اون لحظه باید مثلا تخت شاستیتون رو تحت زاویه بگیرید روی دستتون، ولی گذاشتید روی میز. میزتون قدش کوتاه، قدش بلنده، صندلیتون پایینه یا بلنده. میدونید چی میخوام بگم؟ درست نیست، جای نشستنتون مناسب نیستش، زاویه کارتون نسبت به دیدتون درست نیست. این باعث میشه که شما اول اینکه کار خودتون رو کج ببینید و همینطوری کج جلو برید. یعنی در واقع شما وقتی که دارید کج میبینید دارید درست میکشید، ولی در نهایت که مثلا بریتون رو عمود به دید خودتون میگیرید یا هر مخاطب دیگه ای، میبینید که کج کشید، چون داشتید کج نگاه میکردید به کارتون. و همین موضوع سر چی پیش میاد؟ سر مدلتون هم اتفاق میفته. شما مثلا یه جسمی رو گذاشتید توی زاویه‌ای که اصلا دارید بد میبینیدش، یعنی یه چیز دیگه ای میخواد ازش بکشید، ولی توی یه زاویه گذاشتید که در نهایت یه چیز دیگه ای در میاد، اون که میخواید نمیشه. یا اینکه دارید یه عکس رو نگاه میکنید توی گوشیتون یا اصلا پرینتش گرفتید، اون عکس نباید بچه‌ها نسبت به دید شما تحت زاویه باشه، باید عمود ببینیدش تا همه چیزش رو صاف ببینید. مورد بعدی اینه که بچه‌ها زاویه دوباره دستتون، اینا خیلی مهمه، گفتم بهتون قبلا. و اینکه بچه‌ها شما مدل رو خیلی کم نگاه میکنید. یکی از نکات خیلی مهمه که دیشبم گفتم، بچه‌ها عادت بکنید به اینکه شما مدلتون، هر چیزی که هست، آدم، جسم، عکس، هر چی که هست، زیاد باید نگاهش بکنید. شما مدام چشمتون باید
رد و بدل بشه بین برگه خودتون و مدلتون. بچه‌ها قبل از شروع کردن به کار طراحی اول فکر بکنید که اصلا از چه روشی میخواید استفاده بکنید. نرید تو کار بعد یهو همه روش‌هایی که بلدید یا این ور اون ور دیدید و با هم دیگه قاطی بکنید. مثلا اگر میخواید خطی طراحی بکنید از همون اول تصمیمتون رو بگیرید. اگر میخواید حجمی کار بکنید از همون اول تصمیمتون رو بگیرید. اگر میخواید با خطوط گرد کار بکنید از همون اول تصمیمتون رو بگیرید و با اون روش برید جلو. و شمایی که فعلا مبتدی هستید، میگم مبتدی هستید منظورم این نیست که بچه‌ها 10 تا نقاشی کشیدید بعدم میتونید این کارو بکنید. نه، منظورم چند ساله. نیاید چند تا متد طراحی رو با هم دیگه قاطی بکنید. اول خطی کار کنید، بعد وسطش برید تو کار حجمی، بعد برید تو کار هاشور زدن، بعد محوش کنید. نکنید این کارا رو. بعدتون میاد، زده میشید و تصویری که میخواید ساخته نمیشه و آخر کلا با یه برگه کلا سیاه مواجه میشید با کلی خط اضافه. خب بچه‌ها مورد بعدی چیه؟ وقتی که میخواید کارتون رو شروع کنید همون موقع با خودتون تصمیم بگیرید که شما چی میخواید از این کار. آیا شما میخواید که در نهایت یک کار رئال داشته باشید، یک کار هایپر رئال در بیارید با طراحیتون، یک چهره، یک حالا هر طراحی در بیارید که با سایه های خیلی واضح باشه، با هاشورهای خیلی واضح باشه، یا فقط میخواد یک طرحی رو بکشید که فلته، بود نداره، هاشور نداره، حجم نداره. پس اول ببینید که چی میخواید. در نهایت میخواید از این چی بده بهتون، چی بشه آخرش. خیلی میخواید اسموت در بیاد، خیلی بلور در بیاد، سایه ها خیلی محو باشن، یا سایه ها به صورت هاشوری باشن، یک تصویر خیلی واضح باشه یا یک تصویر خیال انگیز باشه. یا مثلا بچه‌ها تصویرایی که خیال انگیزن یه مقدار محون، یه مقدار بلورن. میدونید چی میگم؟ حالا توی کارهای دیگه باید ببینید که بس در نهایت چی میخواید از این کارتون و همون شکلی وارد بشید که همه چی رو با هم دیگه قاطی نکنید. یکی از چیزایی هم که مثل مورد اول که گفتم آماده کردن وسایلتونه، خیلی چیز ساده‌ای به نظر میاد و خیلی مهمه و خیلی هم انجام نمیدن. باز کم رنگ کار کردنه. هزاران بار اینو شنیدید از آدم‌های مختلف، خوندید، ولی باز هم انجام نمیدید. بچه‌ها اولش کم رنگ شروع بکنید. این که میگم اولش فکر نکنید 2-3 دقیقه اولو میگم. شما تا جایی که اطمینان خیلی خوبی، نمیگم اطمینان خیلی زیادی، اطمینان خیلی خوبی پیدا میکنید به این که کارتون شباهت زیادی پیدا کرده با اون مدلتون، باید کمرنگ کار بکنید. بعضیا میان فقط آناتومی چهره رو میکشن، یه جاهایی از چشم و بینی و دهن مشخص میکنن کمرنگ، بعد شروع میکنن دیگه بقیه رو پررنگ کار کردن. نه، شما تا سایه اولیت هم باید کمرنگ کار بکنید. مورد بعدی که به این خیلی ربط داره و خیلی مهمه اینه که بچه‌ها سرعت کارتون توی ابتدای مورد بعدی که خیلی مهمه بچه‌ها اینه که سرعت کارتون توی ابتدای کارتون باید پایین باشه. یعنی بخوام بهتون بگم، ببین یه شیبی باید داشته باشه سرعت حرکت دستتون، طراحی کردنتون. شما باید اول خیلی آروم کار کنید، خیلی نگاه بکنید تا کارتون شباهت‌های اولیه رو پیدا بکنه و کم کم سرعتتون میره بالا. اینجوری بگم که کم کم دلتون قرص میشه که آره داره شبیش میشه، آره شبیش شد، آره داره شبیه تر میشه، خیلی شبیش شد، خودش شد. این شکلی باید سرعت کار شما بره بالا. با این حسایی که شما تو دلتون پیدا میکنید سریعتر میکشید. اول کار آروم بکشید. مورد بعدی اما اینه که شما میاید یک چهره ای رو مثال میزنم که میکشید، بعد چشم اینا همه رو میکشید، کم رنگ هم کشیدید، اوکی.
بعد یه شباهتی پیدا میکنه به کیستونم، اوکی. و بعد شروع میکنید دیگه همون رو سایه زدن. دیگه هیچ خطی رو جابجا نمیکنید. هیچ خط اولیه‌ای که کشیده بودید کم رنگه، مثلا دور فکشه، چشمشه، ابروشه، محل رویش موهاشه، اینا رو دیگه اصلا جابجا نمیکنید، همون رو دارید فقط سایه میزنید. دوستان باید شما تا آخرین لحظه در حال ایجاد کردن شباهت باشید. این شباهت ها یه قسمتش مربوط به نور و سایه میشه، خب که یه جای سایه شدیدتره میاد کم رنگ میشه و فلان میشه، هر بلایی که سر سایه میاد. اما یه جایش مربوط به ابعاد میشه، فاصله مثلا ابرو تا پیشانی، ابرو تا چشم، درشتی چشم ها، اندازه بینی و چیزای دیگه، همه چی. یه سری چیزا مربوط به اندازه ها میشه. شما این اندازه ها رو تا آخرین لحظه باز باید کنترلشون کنید. پس شما وقتی که طراحی اولیه رو کردید قطعا اندازه هاتون دقیق نیست. وقتی که میرید جلوتر و آروم میرید جلو، یه جای رو میبینید که فاصله کم و زیاده، باید اصلاحش بکنید. اوکی؟ به خاطر همینه میریم نکته بعدی که به این ربط داره. شما نباید کارتون رو بعد از اوکی شدن به سایه نهایی برسونید. مثلا فکر کنید که سایه نهایی تیرگیش عددش 100. خب شما نباید بعد از اینکه مطمئن شدید اوکیه، مثلا میخواد گونهش رو سایه بزنید، بالای چشاش رو سایه بزنید، هر جا که سایه داره رو سایه بزنید، زارتی برسونیدش به سایه اون عدد 100. شما حداقل باید توی 3 لول سایه بزنید. اول یه سایه اولیه میزنید، نقاطی که تیره تر هستن رو انجام میدید، سایه میزنید، ولی نه به تیرگی که خود عکس یا کیستون داره. تقسیم بر 3ش کنید که یه بار دیگه هم کار کردید، سایه زدید، اونو باز نهایی نشه، یک بار دیگه سایه زدید بشه نهایی. پس یک بار سایه رو به انتها نرسونید. مورد بعدی اینه که بچه ها انقدر از پاکن استفاده نکنید، انقدر تونتون از پاکن استفاده نکنید. شما وقتی که دارید طراحی میکنید کلی خط اضافی خواهید داشت و باید باشن و این خطها کم رنگ هستن، مزاحم دید شما زیاد نمیشن و چشم شما باید به این خطهای اضافی عادت بکنه، همونطوری که توی آموزش طراحی 1400 بهتون میگم و مجبورتون میکنم که با خودکار کار کنید. چرا شما از پاکن استفاده میکنید از همون اول؟ به خاطر اینکه یکی دستتون عادت کرده، دو اینکه کم رنگ نمیکشید. خطاتون انقدر پررنگه دیگه جلوی تصور شما رو میگیره. یه خط اشتباه میکشید جلوی تصور شما رو میگیره که نمیتونید ادامه کار رو با اون خط درسته تصور بکنید و مدام اون خط اشتباهی میاد تو دید شما، ناچار میشید که پاکش کنید. از کم رنگ بکشید و کم کم خطهایی که درست تر هستن و دارید اصلاح میکنید یه ذره از اون اشتباه پررنگ تر باشه، یه ذره. اینقدر یعنی شما باید کم رنگ کار کنید که جا داشته باشید برای چندین بار پررنگ کردن این خطها. و اگر دارید کارهای طراحی رو با متد حجمی کار میکنید، یعنی با یک پنبه‌ای، با یک قلمویی، با یک ابری، با یک دستی، حتی با زغال دارید انجام میشه کار حجمی، سعی کنید تا آخرای کارتون اصلا از پاکن استفاده نکنید. توی طراحی با مداد که به نظر من تا آخرین لحظه استفاده نکنید. چرا گفتم تو حجمی و تا نزدیک های آخرش استفاده نکنید؟ چون توی حجمی شما وقتی که سایه میزنید یه جایش رو باید برعکس کار کنید، یا شما سیاه میکنید جایی که میخواید نور بدید و میاد پاکن میزنید که حالا پاکن خمیری، حالا که یه جایی رو روشن بکنید، یعنی ناچارید که برای روشن کردن یه جایی رو پاکن بزنید، چون سایه زدید و با سایه کارتون رو جمع کردید، طراحی کردید، باید پاکن بزنید. و اما مورد بعد بچه آخرین موردیه که به ذهنم میرسه و اینجا یادداشت کردم. در آخرم یه بار دیگه اینا رو براتون اسم میبرم که حضور ذهن بشه، براتون یه جمع‌بندی هم کرده باشیم. اینه که موقعی کار کردن چیکار کنید؟ اگه گفتی این نکته به نظر من خیلی مهمه، اصلا به طراحی ربطی نداره،
اگه گفتید، اگه تونستید حدس بزنید. حتما موقع کار کردن، چه تو خونه چه توی سر کلاستون، موسیقی مورد علاقهتون رو گوش بدید. موسیقی که لذت میبرید رو گوش بدید. حتما موسیقی گوش بدید. بدون موسیقی نمیشه. بذارید ذهنتون به یک ترازی برسه، به یک میزانی برسه، به یک هارمونی برسه و کار کنید. هم لذت بخش براتون و هم لذت طراحی رو تازه احساس میکنید، مخصوصا وقتی که تازه دستتون راه افتاده و میتونید یه سری چیزا رو طراحی کنید. پس این 12-13 مورد رو یک بار دیگه از اول فقط اسم میبرم، حفظ کنید، یادتون نگه دارید و انجام بدید. نکات خیلی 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 مهمی توی کار طراحی هستن. اولیش این بود که همیشه وسایلتون آماده باشه، آماده کار باشه. دومیش این بود که وسایلتون رو با روش درستی توی دستتون بگیرید. بعدیش این بود که اون بستر کارتون، برگتون، بومتون، هر چیزی که هست توی زاویه درستی نسبت به دید شما باشن. مورد بعدی این بود که اون مدل یا عکسی که دارید روش طراحی میکنید توی زاویه درستی نسبت به دید شما قرار گرفته باشه. مورد بعدی این بود که مدام به مدلتون و یا اون عکسی که دارید نگاه بکنید. تعداد نگاه کردنتون رو زیاد کنید، سرعت نگاه کردنتون رو زیاد کنید. قبل از طراحی مشخص بکنید که از چه روشی میخواید شروع بکنید به طراحی کردن و قبل از طراحی به این فکر بکنید که در نهایت چه چیزی از کارتون میخواید این کارتون چه شکلی باشه در انتها. به این دوتا فکر کنید که بدونید چی کار میکنید. مرحله بعدی این که بچه‌ها، مورد بعدی این که تکنیک ها و متد های طراحی رو فعلا شما با همدیگه ادغام نکنید. یه جا خطی کار نکنید، یه جایی حجمی کار بکنید. دیگه بعدیش چی بود؟ بچه‌ها سرعت کارتون رو یک سرعت شبیه نمودار x به توان 2 در نظر بگیرید. خب سرعتتون باید آروم باشه. کم کم که میرید تو دل کار مشخص میشه سرعتتون زیاد بشه. اول کار پس سرعت شما آروم باشه. پس مورد بعدی این بود که تا اواسط و نزدیک آخرای کار از پاکن استفاده نکنید. مورد بعدی این بود که از مداد یا از هر ابزاری شور دارید کار میکنید، زغال هرچی هست، کمرنگ کار کنید. اینو میدونید همتون ولی انجام نمیدید. کمرنگ کار بکنید. مورد بعدی این بود که بچه‌ها سایه ها رو به یک باره تمومشون نکنید. وقتی که طرحتون مشخص شد سایه ها رو حداقل دارم میگم توی 3 لول انجام بدید. کمرنگ، متوسط و در لول سوم نهاییش بکنید، وگرنه شاید توی 4 مرحله 5 مرحله این کار رو باید انجام بدید. بچه دیگه این که با موسیقی حتما کارتون رو انجام بدید. ببینم دیگه لیستم و چیزی نمونده بهتون بگم. خب همینا بود بچه ها. امشب ویدیو امشب یه کوچولو طولانی شد ولی نکته های مهمی توش بود. فردا شب صحبت میکنیم در مورد یه تعداد نکات خیلی خیلی طلایی و مهم و در واقع یه سری رازهای موفقیت و پیروز شدن توی سیاه قلم. یه سری چیزهای خیلی مهمی میخوام در مورد سیاه قلم بهتون بگم که اگه سیاه قلم دارید کار میکنید یهو یه جامپی بزنید، یه کاراتون یهو یه تغییر اساسی بکنه. توی بحث امروز اگه به من بگن که 3 تا از مهمتریناشو بگو، اولیشو بهتون میگم که موقع کار کردن موسیقی گوش بدید. دومیشو بهتون میگم که کمرنگ بکشید و سومیش اینو بهتون میگم که مدلتون رو خیلی نگاه بکنید. این 3 تا رو من بین اینها از همه مهمتر میدونم. خسته نباشید. شبتون بخیر.